салом бинандагони азиз, барнома ахбори озодиро дар шурӯи ҳафтаи нав аз студияи марказӣ дар Прага тамошо доред. имрӯз 4 май аст ва нахост сархати мавзӯъҳо. идомаи вайронгариҳои селу обхезӣ дар Тоҷикистон ва нақли зиёндидагон аз шаби тарсноке ки мардуми Кӯлоб паси сар карданд. Оно ба боло млачапаши говара помощника ҳама чиз дами рӯи авличи говара повара дан тари бурдуна говара гула кайдранш карта. Дональд Трамп аз амалиёти нав барои раҳоии садҳо киштӣ дар халиҷи Форс хабар дод. Эрон гуфт ба Ҳурмуз наздик нашаванд. ва шикояти деҳқонон дар ноҳияи Масчоҳ. мегӯянд кормандони идораи тақсими барқ насосҳои онҳоро муҳр мезананд ва парвои ҳосили деҳқонро надоранд. بیان سکوشور پیچت میزنن میکشن میبرون که پول سپارید. در اون حالت ما اگجا پول میسپاریم. дар шаҳри Кӯлоб чун дар дигар гӯшаҳои Тоҷикистон корҳо барои рафъи паёмадҳои селоби вайронгарӣ идома дорад. фақат дар ин шаҳр сел 3 нафарро ҳалок намуда ба садҳо манзил зарар расонд ва ё онҳоро нима вайрон кард. мақомот гуфтанд ки раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ба аҳли хонаводаҳои қурбониён изҳори ҳамдардӣ намуда хостааст оқибатҳои фалокат ҳарчи зудтар бартараф шаванд. мулло Раҷаб Юсуфӣ гузориш медиҳад. اینجا مقامات دولتی در مراسم جنازه ابو مسلم دولتوی 44 ساله شرکت کردند. سیل شب 1 می دیوار را برای او گردان. دختر ابو مسلم دولتوف در این حادثه سخت مجروح شده در بیمارستان بستری است و وضعش خوب نیست. سیل و آبخیزی اول می در بسیاری از مناطق تاجیکستان بیدادی کرد. الحال از تلفات جانی تنها در کولاب خبر پخش شد. 3 نفر جان باخته، 3 نفر دیگر مجروح شدند. آن شب ضربه آب این خانه را در گذر کاروانگذر به تمام ویران کرد. باشندگانش تنها توانستند کودکان خود را گرفته فرار کنند. اکنون آمدند تا وضعیت را ببینند. تومی بچم روی کاگیره قطی گواره پواره دم تاری بردونا گواره گولا کایدرنش کرده. گوار سوم خونه میکاگی مسئله بود. ندارم شرایط ندارم بچه‌م محکم ندارم شرایط. مقامات نیروهای زیادی را در کولاب بر رفع پیامدهای آفت سفربر کردند. هیئت‌ها خانه به خانه می‌کردند. خانه منظوره کوچه را و از سیل شبانگاه سخت آسیب دیده است. او میگوید به کمک نیاز دارد. خواهم یه خانه کردم همین بردم چی در یه خانه کردم نه یه هفته شتی گذاشتم. باید از ساختمون ما سر کم همین اردم دادن همسایه‌ایش خشت اورم همین سنگ چی کردم خریدم خاطر چی نباشه بیم پیم نم برد همین کاری کم کم گولا کمونم برو ورده معتمد است باشم خواهرم با ملت های بدوانی همه کسب مدام هم خاکیم که خانه با بالا ملچپشی گواره پرموشین که همه چیز دمی روی اولیچی. سیل شبانگاهی 10 خانواده را فرار کرد. این بار اول نیست که ساکنان محله کاروانگذر کولاب از سیل آسیب می‌بینند. سال 2021 آب رودخانه دیوانسای بلند شده خانه های ساکنان را خراب کرده بود. سیلاب اول ماه می باز این رودخانه را پر از سنگ و شغل کرده است. مقامات دولتی در پی معین کردن حجم آسیب اند. الحال در این باره عدد اعلان نشده است. низомиёни Эрон рӯзи душанбе ба нирӯҳои Амрико ҳушдор доданд ки ба тангии Ҳурмуз ворид нашаванд. ҳушдор баъд аз он садо дод ки президент Дональд Трамп гуфт Иёлоти Муттаҳида ба раҳо кардани киштиҳо дар халиҷи Форс дармонда оғоз мекунад. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ гузориши хабаргузории Reuters-ро тақдими шумо мекунад. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا گفت که واشنگتن روزی 4 می عملیات نوی را برای رها کردن کشتی‌های گیرمانده در تنگه هرمز آغاز می‌کند. او این اقدام را یک امر خیر برای کمک به کشورهای بی‌طرف نامید که در بین جنگ آمریکا و اسرائیل با ایران درماندند. مدت کوتاه پس از این بیانیه درباره حمله به یک کشتی نفتکش گزارش رسید و ایران به نیروهای دریایی آمریکا هشدار داد که از این منطقه دور بمانند. بیش از 2 ماه است که ایران حرکت کشتی‌ها را در خلیج فارس تقریبا ناممکن کرده است. در پاسخ به این آمریکا ماه گذشته راهی کشتی‌های را بست که از بندرهای ایران می‌آیند و یا به آنها می‌روند. دونالد ترامپ روزی 3 می در شبکه اجتماعی تراست سوشیال نوشت که امریکا به کشورهای آسیب دیده خبر داده است که کشتی‌های آنها را از منطقه بی آسیب بیرون میبرد تا به کارشان ادامه بدهند.
معلوم نیست امریکا به کدام کشورها کمک میکند یا این نقشه چگونه عملی می شود. عین زمان ترامپ هشدار داد که هر گونه دخالت به این عملیات با عکس العمل سختی نظامی روبرو خواهد شد. این هم در حال صورت میگیرد که ایران پاسخ امریکا به پیشنهاد تازه صلح خود را بررسی میکند. رسانه‌های دولتی ایران میگویند تهران پاسخ را توسط پاکستان گرفته است، هرچند این خبر را مقامات امریکا رسما تصدیق نکردند. تهران پیشنهاد کرده است که اول به جنگ پایان دهند و سپس مسئله کشتیرانی در خلیج فارس حل شود. مذاکرات درباره برنامه اتمی ایران در مرحله بعدی صورت بگیرد. ترامپ گفته است که احتمالاً این پیشنهاد را نمیپذیرد، زیرا ایران هنوز بهای کافی نپرداخته است. ایالات متحده و اسرائیل 4 هفته پیش حمله‌های هوایی با ایران را قطع کردند. یک دور گفتگو صورت گرفت، اما تلاش‌ها برای ادامه مذاکرات به بنبست روبرو شده است. واشنگتن اصرار دارد که ایران باید پیش از پایان جنگ طلبات سخت آنها برای محدود کردن فعالیت‌های اتمیشان را بپذیرند و از ذخیره اوران غنی شده‌اش دست کشد. طلبی که ایران نپذیرفته است. جنگ امریکا و اسرائیل با ایران قیمت نفت و گاز در جهان را بالا برد، زیرا 20% این مواد سوخت از طریق تنگی هرمز به بازارهای جهانی می رود. هفته گذشته سرجیو گور فرستاده مخصوص دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در دوشنبه بود و با پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان دیدار و گفتگو کرد. دفتر مطبوعاتی رئیس جمهور گفت دو طرف درباره همکاری‌ها از جمله در استخراج معدن‌های نادر صحبت کردند. هرچند درباره جنگ آمریکا و اسرائیل با ایران چیزی گفته نشده است، ولی دو تحلیلگر آمریکایی میگویند موضع‌گیری تاجیکستان که شریک ایران است نمیتوانست در گفتگوهای گور و رحمان مطرح نشود. تاجیکستان به تهران با ارسال یارهه بشردوستانه یک حس همدردی بیان کرد. ایالات متحده آمریکا ضد ایران می‌خواهد ائتلاف بنیاد کند و تاجیکستان را وادار نماید که یک موقع مخالفت را نسبت رژیم تهران و موضع گیری بیشتر بی‌طرفانه را در رابطه با عملیات آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها کسب کند. بی‌شبهه آنها مسائل دیگری وابسته به همکاری‌های اقتصادی و سرمایه‌گذاری آمریکا به استخراج معدن را هم بررسی کردند که برای مأموریت ترامپ مهم می باشد. تحلیلگر بروس پنیر میگوید آمریکا همیشه برای تقویت مرز تاجیکستان کمک‌های جدی رسانده است و احتمالاً گور هم با پیام خاصی به تاجیکستان رفته بود. حکومت تاجیکستان با ایرانی ها در گذشته مشکل داشت. تاجیکستان ایران را در تشکیل قتل های شخصیت های معروف و پشتیبانی مخالفان در سالهای جنگ شهروندی گناهکار کرده است. آنها ایران را برای پیشرفت کند در ساختمان نقب هم انتقاد کردند. ایران بسیار وعده‌هایش را اجرا نکرد. تاجیکستان خواستار همکاری با ایالات متحده آمریکا در چهارچوب 35 جمع 1 است و به سرمایه‌گذاری بیشتر ایالات متحده آمریکا در بخش گیدروانرژتیکی استخراج معدن منفعت دار است. احتمالاً به دوشنبه گفته شد که ایالات متحده آمریکا با کمال خرسندی برای شرکت در این طرح‌ها راضی می شود اگر بداند که تاجیکستان به هیچ شکل به ایران یاری نمی کند، آنگونه که حالا آمریکا می خواهد در گلوگاه هرمز به این کار دست یابد. سرجیو گور هم گفته است کاخ سفید برای همکاری با همه کشورهای منطقه از جمله تاجیکستان باز است. در دوام بیش از 30 سال آمریکا به تاجیکستان با ارزش 2 میلیارد دلار کمک ها کرده است. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید.
برنامه را ادامه میدیم. شب 4 مای پهپاد یا هواپیمای بی‌سرنشین به یک منزل بلندوشانه در مسکو برخورد. این مجمع استقامتی همگی 6 کیلومتر با کرمل فاصله دارد. سرگئی سبیانی شهردار مسکو گفته است که 2 پهپاد در آسمان مسکو نابود کرده شدند و افزوده است در این حمله کسی آسیب ندیده است. رسیدن پهپادهای اوکراینی تا قلب مسکو را کارشناسان توانایی نظامی اوکراین نامیدند که شبکه دفاعی هوایی روسیه را توانستند عبور کنند. حمله پهپادهای اوکراینی به قلب روسیه در حالی صورت گرفت که روز 9 مای پرزیدنت روسیه در مراسم روز غلبه در مظهر آن باید سخنرانی کند. پیشتر ولادیمیر پوتین در صحبتش با دونالد ترامپ گفته بود که روز 9 مای در جنگ با اوکراین آتشبس اعلان میکند. مقامات اوکراین میگویند روسیه تنها با هدف برگزاری جشن روز غلبه در مسکو چنین پیشنهاد داده است. برمیگردیم به تاجیکستان. گروهی از دهقانان نویه مسچو از حالتهای اضافه نویسی پول برق در پایگاه آبکشی شکایت دارند. آنها میگویند بر ضمن آنکه حاصل درست نمیگیرند، مسئولان اداره برق نویه به اساس دهقانان را قرضدار کردند. مسئولان اداره برق در نوبت خود گفتند که قانون شکنی ها هستند و باید استفاده برندگان اصول زمانوی را به کار برند. فرزان محمدی در این باره تفصیلات میدهد. خوجی محمد یولداشف 2 گکتار زمین کشاورزی دارد و در آن بیده و پخته میکارد. امسال برعکس سالهای پیش امید حاصل زیاد ندارد. شکایتش از نارسایی آب زیاد است. طبعا من که آب باشن دهخون حواس کند آب که یک دهخون شکرد یک زندگیش پیش بره. کارگرای سری کارا رو بس کنن. بیان دستیزان سریتار من وقتی گلشونن پخته میریزد بعد آب سر میتن وقت دیر میشه. شکوه او و دیگر دهقانان از موردهای اضافه نویسی پول برق برای نسازهای آبکشی عبارت است. میگویند برق کم هم استفاده برند پول زیاد از آنها میستانند. هر سال گفتم که من 8000 10000 با کمش 6000 هر سال میسپارم. با 41,000 تومان خوجگی ما را قرضدار برآوردیم. پختر میکاریم. ماه این شد میبیان سکوشور پیچت میزنن میکشن میبرون که پول سپارید. در اون حالت ما اگجا پول میسپاریم. تا اون میشد وای میشد پخته میسوزد گلشونش میپرتاد تیرما میشد حاصل نیست. این همش برزلر که برزلر دهقان. به ادعای آنها در زمستان که اصلا آب نمیمانند به حسابشان پول مصرف برق می آید. از همین سبب 10,000 سامانه قرضدار شدند. خواجگی های دهقانی وضعیتش وضمی آبکشی هر سال برزیادی قرض زیاد پرداخته که خواجگی های دهقانی 84,000 سامان قرض داده که ما این قرض سپاریدن نمیتوانیم، شرایط نیست. به انرژی ناحیه انرژی ولایت به همین جا مراجعت کردیم، یگون عریضه تفتیش نمیکنه. این وضع چند سال اخیر به میان آمده دهقانان را به تنگ آورده است. در همین ناحیه همین خیلی وضعیت بسیار در خواجگی ها بسیار مینالم. من اون روزم در حکومت ناحیه کارگرای مقامات قطع مجلس شده بسیار خسین در همین بابت پرکرار دستگیر کردیان که سخت نظارت برای تفتیش کنید. کارگرای برق از حد ناانصافی بسیار کارسازیان در باری خواجگی ها. مسئولان اداره برق مشکلات را تصدیق کردند و گفتند که استفاده برندگان طلبات را رعایت نمی کنند. برای از بین بردن منابع خودکارو نصب صبحگاه‌های اینتלקتوالی حوزه برامون بگید. وقتی مردم بعضا خوش قبول نمیکنند. یعنی اگر مردم رعایت کنند یگون خیلی کم بوده من 100% باوری دارم. همین چیو با پررگی از بین میبرد. چند پیش تلویزیون‌های دولتی در یک گزارش از ناحیه مسچا قانون‌شکنی‌های مسئولان پایگاه‌های آبکشی را به نمایش گذاشت. در آن گفته شده است که رفت کارهای نظارتی کارمندان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی در منطقه سوخت نشان داد که در یک قطار پایگاه‌های آبکشی اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه مسچا حالتهای زیادی رعایت نگردیدن طلبات استفاده صرفه‌کارانه نیروی برق جای دارند. بحث دهقانان با مسئولان برق به سر آن است که برفرق از اهالی حسابکنک‌ها را باید صاحبان پایگاه‌های آبکشی نصب کنند که این خرج و وقت می‌خواهد. اما کشاورزان میگویند که تا آن دوره باید راه اضافه نویسی پول برق گرفته شود و دهقانان از ورطه مفلسی بیرون برآیند.
90% منطقه تاجیکستان کشاورزی است و مشکلی آبیاری و دیگر خراجات برای دهقانان از مسئله های عمده به حساب می رود. دوستان عزیز 15 دقیقه که در اختیار داشتیم به پایان میرسد. تشکر که با ما بودید. فردا شما را در برنامه منتظریم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهبان.